سلام به کانال یوتیوب من خوش اومدین. این قسمت پروژه ماشین حساب رو پیاده سازی میکنیم. تا اینجا بیس کلی از صفحه گرافیکی رو ایجاد کردم و با استفاده از این دو خط آیکون برنامه رو تغییر دادم. اینجا تصویری رو با استفاده از کلاس ایمیج به برنامه اضافه کردم. این قسمت هم مسیر تصویرم رو مشخص کردم که چون این عکس با فایل برنامه من هم مسیر هست، کافیه که اسم اون رو به همراه فرمتش اینجا قرار بدم. تو خط بعدی هم مشخص کردم که این تصویر به عنوان آیکون برنامه در نظر گرفته بشه. حالا یک بار برنامه رو اجرا کنیم ببینیم. اسم فایلم هم هست calc.py. بله، همونطور که میبینید آیکون برنامه من تغییر کرده. حالا قبل از اینکه شروع کنیم به کد زدن، یک بار با هم ببینیم که قراره که ظاهر ماشین حسابمون به چه شکل باشه. من اینجا یک تصویری رو از قبل کشیدم. البته که میدونم نقاشیم اصلا خوب نیست، اما این تصویر رو اینجا کشیدم که با هم ببینیم که قرار ماشین حسابمون به چه شکل باشه. در ابتدا یک اینتری داریم، در واقع تو سطر 0 یا همون سطر اولمون یک اینتری داریم و به ترتیب دکمه های مربوط به ماشین حساب رو هم اینجا قرار دادیم. حالا بریم با هم طبق همین تصویر ظاهر ماشین حسابمون رو با هم طراحی کنیم. خب من اینجا یک اینتری ایجاد میکنم و روت رو مشخص میکنم. یک فونت هم در نظر بگیریم. ایریال میذارم و اندازه اون فونت رو هم میذارم 20. و خب اینجا میخوایم از گرید استفاده کنیم. همونطور که تو ویدیوهای قبل دیدیم، برای اینکه از گرید استفاده کنیم باید سطر و ستون رو مشخص کنیم که در واقع اون ویجت تو چه سطر و چه ستونی از صفحه قرار بگیره. اینجا من رو 0 میذارم و سطرش رو هم میذاریم 0. همونطور که اینجا دیدیم از 0 شروع میشه و خب ماکسیموم تعداد ستون هایی هم که ما داریم 4 تاست و این اینتری ما قراره که 4 تا ستون رو اشغال کنه. از سطر 0 از ستون 0 تا ستون 3 قرار هست که اشغال بشه. پس ما اینجا مشخص میکنیم که کولسپن 4 و بعد از اون میایم دکمه ها رو قرار میدیم. اول دکمه ها رو ایجاد میکنم، بعد از اونها رو روی صفحه قرار میدیم و حالا با استفاده از گرید سطر و ستون ها رو مشخص میکنیم. من دکمه ها رو به ترتیب اینجا می نویسم که همه رو گذاشته باشم و یادم نره. 0 رو میذارم. حالا همین رو تکرار میکنم. خب 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و 9. حالا 4 عمل اصلی رو قرار بدیم. اول تقسیم رو میذارم. باتنمونه. نه. روت تکستش رو هم برای تقسیم از یونیکودش استفاده میکنیم که خب اینجا یونیکود تقسیم رو من از قبل اینجا مشخص کردم که به این شکله و این رو اینجا اضافه میکنیم. 7 درسته. خب و حالا برای ضرب رو اینجا قرار میدیم. یونیکودش هم فکر میکنم تفاوتش تو این قسمت بود، حالا اگر اشتباه بود بعداً تغییر میدیم. بعد از multiply پلاس رو اضافه میکنیم و اینجا قرار میدیم و بعد از اون subtract یا همون تفریق و دیگه چی میمونه؟ مساوی داریم. اینجا equal قرار میدیم و ببینیم چه دکمه هایی مونده. اعداد رو که اضافه کردیم، 4 عمل اصلی و مساوی رو گذاشتیم float point و all clear رو باید اضافه کنیم. بیا مثلا float point بنویسیم. اینجا همینو کپی کنیم و اینو قرار بدیم و برای کلیر هم اینجا می نویسیم کلیر. خب تمام این دکمه هایی که نیاز داشتیم رو ایجاد کردیم. حالا میخوایم اونها رو توی صفحه خودمون قرار بدیم. من به همین ترتیبی که اینجا وجود داره انجام میدم. البته فرقی نداره، به هر ترتیبی که بخوایم میتونیم انجام بدیم، اما برای اینکه خب مرتب تر باشه من به همین ترتیب اینجا می نویسم و خب سطر اوله که 7 و 8 و 9 و تقسیمه.
B7 dot grid رو میشه 1 چون سطر 0 مربوط به اینتری بود، ستونمون میشه 0 و برای 8 و 9 و تقسیم هم مشابه هست، فقط ستون هامون تغییر میکنه 8 و اینجا این هم میشه تقسیم، ستون هامون هم هر بار یکی میاد جلوتر. خب بعد از اون 4 و 5 و 6 و ضرب رو داریم که اینجا اینو اضافه میکنیم، 4 و 5 و 6 و ضرب یا همون مولتیپلای و سطرمون تغییر میکنه چون ستون ها دقیقا مشابه سطر قبل هست. بعد از اون میشه 1 2 3، حالا چک میکنیم دوباره، امیدوارم که درست باشه، 1 2 3 و اینجا سابترک یا همون تفریق هست. خب این از این و میمونه 0 به اضافه و مساوی. پس من ستای اینو کپی کنم، 0 و پلاس و ایکوال هست. حالا سطرش میشه سطر سوم. اینجا سطر رو من اشتباه در واقع اضافه نکردم، این میشه سطر 3 و اینجا میشه سطر 4، ببخشید واقعا، و این میشه سطر 4. حالا اینجا صفرمون 2 تا ستون رو اشغال کرده، پس من دوباره باید یه کول اسپنی برای 0 قرار بدم و بگم که 2 تا ستون رو اشغال میکنه. پس ستون 0 و 1 میشه برای B0، ستون 2 برای B پلاس و ستون سوم هم برای B ایکوال هست و در نهایت هم فلوت پوینت و آل کلیر میمونه که اون رو هم الان اینجا قرار بدیم. فلوت پوینت دات گرید و سطرش میشه سطر 5، ستونش هم میشه ستون 0. بعدی کلیر هست که سطر ثابت و تغییر نمیکنه، ستون میشه ستون 1، دوباره یک کول اسپن داریم که اینجا 3 تا ستون رو اشغال میکنه که میشه 3. خب فکر میکنم همه قسمت ها رو تقریبا درست انجام دادیم. یک بار برنامه رو اجرا کنیم. بله همونطور که میبینید تمام این دکمه ها توی صفحه قرار گرفته، در واقع تمام ویجت هایی که نیاز داشتیم به صفحه گرافیکیمون اضافه شده، ولی خب اصلا ظاهر خوبی نداره، سایز دکمه ها اصلا مناسب نیست. ما برای اینکه سایز دکمه ها رو تغییر بدیم اینجا بهشون یک ویدث و هایتی اضافه میکنیم. خب من برای تمام این دکمه های ویدث و هایت در نظر میگیرم، اگر مناسب نبود اونها رو تغییر میدیم. خب ویدثشون رو به عنوان مثال بذاریم 5 فکر میکنم بد نباشه، هایتش رو بذاریم 2. یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم. آها خیلی بهتر شد، الان ظاهر بهتری داره سایز. آره هایتش فکر میکنم همین خوبه، آره مناسبه. حالا ما اینجا دیگه چه چیزی میتونیم یه بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم ببینیم با هم. این قسمت ما ببینید این صفر درسته که 2 تا ستون رو اشغال کرده ولی اندازش به اندازه همون دکمه های عادی هست که یک ستون رو اشغال کردن، پس اینجا ما باید عرض بیشتری به صفر بدیم و همینطور به AC. بی صفرمون کجاست؟ مثلا بذاریم 10 و برای AC حدوداً 2 برابر، اینجا هم حدوداً فکر میکنم 3 برابر بشه دیگه. 15 بذاریم ببینیم چطور میشه. آها الان خیلی بهتر شد، ولی خب میتونه یه کمی بیشتر باشه. اینو میتونیم بذاریم 11، اینو میتونیم بذاریم 16. فکر میکنم اینطوری خوب باشه. 11 و کلیر کجاست؟ اینجاست 16. یک بار دیگه اجرا کنیم برنامه رو. آها آره الان خیلی بهتر شده. فقط این نکته‌ای که وجود داره اونم اینه که اینجا خب این یه دونه چی بود که نشون داده نشد؟ آها فکر میکنم ضرب بود، درسته؟ ضرب رو من احتمالاً اشتباه اینجا گذاشتم یونیکدشو.
بذار ببینیم اینجا ضرب رو میتونیم پیدا کنیم. خب برای اینکه ویدیو طولانی نشه ما سرچ میکنیم multiply unicode. فکر میکنم اینجا باید دی قرار بدیم این قسمت. امیدوارم که درست باشه. آره الان درست شد. این از این که خب اینجا این رو قرار دادیم و حالا میخوایم که این یه بار دیگه اجرا کنم، چرا بستم برنامه رو. میخوایم که این وسط صفحه قرار بگیره. من بخوام دونه دونه اینا رو وسط قرار بدم خیلی کار جالبی نیست. میتونیم یه کاری کنیم، کل این در واقع محدوده ویجت های مربوط به ماشین حسابمون رو درون یک چهارچوبی قرار بدیم و اون چهارچوب رو حرکت بدیم. ببینید من کل این قسمت رو یک فریم یا چهارچوبی رو انتخاب میکنم و تمام اینها رو به جای اینکه مستقیم توی روت قرار بدم توی این چهارچوبه قرار میدم و این چهارچوب رو تنظیم میکنم که کجای صفحه قرار بگیره. خب برای این کار من یک فریمی رو ایجاد میکنم. اینجا هم یک کامنت میذاریم، اسمش رو هم همون فریم قرار میدیم و اون رو توی صفحه ایجاد میکنیم و اینجا باید بگیم که این فریم درون روت قرار بگیره و اون رو توی صفحه پک میکنیم. خب اینجا هم به جای اینکه این اینتری های ما کلا تمام ویجت های ما اینتری و باتن ها توی روت قرار بگیره مستقیما، ما میگیم که درون این فریم قرار بگیره. پس من اینجا نیاز دارم که یک ریپلیسی انجام بدم. خب و اینجا میگم که روت رو به فریم تغییر بده. خب منتها از کجا؟ از اینجا نه، بیا پایین. آره این رو قرار بده. درسته. خب تا اینجا میخوایم که جابجا بشه. دیگه اینو نمیخوایم که جابجا بشه. البته اینجا اینتری رو فکر کنم. آره اینجا رو حالا دستی مینویسیمش. خب این از این. الان یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم. بله همونطور که میبینید این کامل وسط صفحه قرار گرفت. دلیل قرار گرفتن وسط صفحه همینه که از پک استفاده کردیم، چون پک به صورت پیش‌فرض اون رو وسط صفحه قرار میداد که حالا ما میتونیم اینجا برای اینکه یکم از بالا فاصله داشته باشیم یک در واقع پدینگ وای قرار بدیم و بگیم به اندازه مثلا 10 واحد بیاد پایین‌تر، در واقع از بالا و پایین فاصله داشته باشه. بله این دلیل که حالا اینجا کوچیک‌تر شده به خاطر فونتی هست که استفاده کردیم. الان بهتر شد. خب حالا یه کار دیگه که میتونیم انجام بدیم اینه که اینجا یه جورایی میتونیم جهت‌های جغرافیایی رو مشخص کنیم. مثلا اگر بخوایم بالا سمت چپ قرار بگیره میشه شمال غرب که میشه نورث وست، که الان من اگر اجرا کنم همین اتفاق میافته. یا اگر بخوام مثلا سمت شمال شرق باشه میتونم به این شکل مشخص کنم که حالا برای اینکه یکم پایین قرار بگیره میتونیم اس بذاریم که به معنی همون جنوب هست. این از این. به این شکل میتونیم اینها رو اینجا مشخص کنیم. یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم. من نمیدونم چون میبندم. خب ظاهر کلی برنامه‌مون رو تا اینجا انجام دادیم. در ادامه میخوایم با هم منطق اون رو پیاده سازی کنیم. که خب اینجا من اول یه استرینگ وریبل تعریف میکنم برای اینکه راحت تر بتونم با اینتری کار کنم. اسمش رو هم بذاریم entry text و یک string variable هست. اینجا هم text variable این entry رو قرار میدیم برابر با entry text. خب حالا برای اینکه من بخوام دکمه کلیر رو پیاده سازی کنم از دو روش میتونم استفاده کنم که هر دو رو اینجا با هم کار میکنیم. برای کلیر یک کامند ایجاد میکنیم و یک لامدا و میگیم که e.delete که این دستور رو تو ویدیوهای قبلی با هم کار کردیم. یعنی از اندیس 0 تا آخر رو حذف کنیم. یک بار تستش کنیم ببینیم درست کار میکنه. من اگر اینجا توی اینتری چیزی رو تایپ کنم و آل کلیر رو کلیک کنم حذف میشه.
روش بعدی اینه که با استفاده از همین entry text این کار رو انجام بدیم. در واقع اینجا محتواش رو خالی کنیم. entry text.set و رشته خالی. یک بار دیگه برنامه رو اجرا میکنیم. حالا اگر اینجا یه چیزی رو تایپ کنیم و AC رو کلیک کنیم باز هم هست میشه. پس هر دو روش به درستی کار میکنه. حالا میخوایم با کلیک کردن هر کدوم از این اعداد یا عملگرهای ریاضی در واقع تکست همون باتن توی اینتری ما قرار بگیره. پس میتونیم یه تابع تعریف کنیم و زمانی که به این دکمه کلیک شد اون تابع رو فراخوانی کنیم. اما خب اینجا ساده تر هم میتونیم این کار رو انجام بدیم. یک کامنت تعریف میکنیم و مجدد یک لامدا و میگیم زمانی که پس این دکمه کلیک شد entry تکستمون دات اینسرتش کنیم. نه ببخشید ای رو اینسرت میکنیم. در واقع قراره که به ای اضافه بشه دات اینسرت. البته با استفاده از entry text هم میتونستیم این کار رو انجام بدیم. میگیم که به آخرش در واقع این 0 رو اضافه کنه. حالا یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم و روی 0 که کلیک کنیم به درستی کار میکنیم. حتی اگر اینجا چیزی رو تایپ کنم و مجدد 0 رو کلیک کنم باز هم به درستی انجام میشه. حالا همین رو برای باقی باتن ها هم انجام میدیم. خب دیویژن هم همینطور عملگرهای ریاضی ولی مساوی این رو نیاز نداره. خب حالا اینا رو تغییر بدیم. 3 4 5 6 7 8 9 تقسیم و بعدی پلاس و سابترک. خب برای فلوت پوینت هم نیازه که این رو قرار بدیم. خب یک بار دیگه من این رو کپی میکنم و اینجا نقطه قرار میدم و اجرا کنیم ببینیم برنامه به درستی کار میکنه یا نه. بله به درستی کار میکنه. تقسیم عملگرهای ریاضی همشون به درستی کار میکنن و مشکلی نداره. خب حالا میخوایم زمانی که روی دکمه مساوی کلیک شد اون محاسبات رو برای ما انجام بده. در واقع اون عملیات ریاضی که درون اینتری ما هست رو برای ما محاسبه کنه. پس اینجا نیاز داریم یک تابع تعریف کنیم. اسمش رو هم بذاریم calculate. اینجا از متد ایول میخوایم استفاده کنیم. متد ایول تو پایتون یک کد پایتونی رو به صورت استرینگ دریافت میکنه اون رو برای ما اجرا میکنه که حالا اینجا ما قراره که عملیات ریاضی رو وارد این تابع کنیم. من یک متغیر تعریف میکنم که نتیجه رو درونش داشته باشیم و متد ایول. البته روش‌های مختلفی برای محاسبه این وجود داره در واقع برای پیاده سازی منطق ماشین حساب که اینجا ساده ترینش رو با هم انجام میدیم. حالا اینجا محتوای اینتریمون رو دریافت میکنیم با استفاده از گیت و اون رو محاسبه میکنیم. حالا اینجا ممکنه که برنامه ما با ارور مواجه بشه. در واقع ایول نتونه اون رو محاسبه کنه. ما یه چیزی رو اشتباه وارد کرده باشیم. برای این کار از try except استفاده میکنیم تا بتونیم ارورهامون رو مدیریت کنیم. except که در این حالت میخوایم یک مسیج باکسی نشون بدیم. پس ما اینجا همین رو ایمپورت میکنیم from tkinter import message box. این مسیج باکسمون همزمان با در واقع اضافه کردن این دستور all اضافه نمیشه و باید به صورت جدا اون رو به برنامه خودمون ایمپورت کنیم. خب حالا message box dot show. ببینید انواع مسیج ها رو داریم. شو ارور، شو اینفو و شو وارنینگ که اینجا ما از شو ارور استفاده میکنیم و اینجا یک ارور مینویسیم برای تایتل و مسیجش رو هم بنویسیم ارور رو اشتباه نوشتم درست نوشتم.
پس اگر برنامه ما با ارور مواجه بشه این پیغام رو به ما نشون میده، در واقع در صورتی که نتونه این محاسبات رو انجام بده. حالا اگر محاسبات به درستی انجام بشه ما میخوایم که اون نتیجه محاسبه رو بتونیم تو اینتری مشاهده کنیم. پس دوباره entry.set میکنیم این بار result رو، در واقع مقدار قبلی رو حذف میکنه و این ریزالت رو جایگزین میکنه. و اگر با ارور هم مواجه شدیم میخوایم که باز هم اون در واقع محتوای اینتری ما حذف بشه و خالی باشه چون اشتباه وارد کردیم. این بار از دیلیت استفاده میکنیم و میگیم از اندیس 0 تا آخر رو برای ما حذف کنه. و حالا این کلکیولیت رو برای باتن مربوط به مساوی قرار میدیم کامندش و calculate. خب امیدوارم که تمام موارد رو به درستی انجام داده باشیم. یک بار دیگه برنامه رو اجرا میکنیم. خب من اینجا مثلا میگم 6 ضرب در 3 منهای 2 یه چیز ساده بنویسیم. مساوی رو کلیک میکنیم. 3 6 تا میشه 18 تا منهای 2 16. حالا یه اشتباهی اینجا رخ بده. خب اینو قطعا نمیتونه محاسبه کنه. مساوی رو که بزنیم یه پیغامی رو به ما نشون میده با همون مسیجی که خودمون مشخص کرده بودیم. حالا چند تا محاسبه دیگه هم انجام بدیم. البته عنوان مثال اولویت ها رو هم اینجا خودش رعایت میکنه، به ترتیب انجام میشه. بله ظاهرا برنامه ما به درستی کار میکنه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و تو ویدیوی بعدی میبینمتون.